لباس و پارچه‌های شیک اما کشنده، ویدیوی مهمی در پیش داریم. سلام، فرشته اسفیدانی هستم، پژوهشگر و مشاور بین‌المللی سبک زندگی سالم. میخوایم راجع به لباس‌هایی که با الیاف شیمیایی هستن و لباس‌هایی که با الیاف طبیعی هستن از معایبشون بگیم، از عوارضشون براتون بگیم و نگرانی اون دست از کسانی که دائما میگن تو خانواده ما سرطان سینه زیاده، سرطان پروستات زیاده، ما چیکار کنیم که مبتلا نشیم؟ میخوایم نگرانیتون رو برطرف کنیم. ابتدا می از خوبی‌های لباسایی که با الیاف شیمیایی هستن براتون میگیم. خب دیرتر چروک میافتن، دوامشون بهتره، دم دست هستن، ارزونتر هستن، یعنی نسبت به لباسای الیاف طبیعی اینا ارزونتر هستن. اما عوارضشون از 3 ماده شیمیایی در ساخت این لباس‌ها و پارچه‌ها کاربرد داره: پلیستر، تفلون و فرمالیدها. اینا هر کدوم عوارض خاص مخصوص به خودشونو دارن. اما اگه بخوام به صورت کلی براتون بگم، لباس‌هایی که از این مواد شیمیایی استفاده میشن به محض اینکه با گرما روبرو میشن، یعنی کسی که ورزش میکنه دمای بدنش میره بالاتر، مواد شیمیایی که از این لباس‌ها، از این پارچه‌ها آزاد میشه، به سیستم تنفسی ما آسیب میزنن، منافذ پوست ما رو میبندن و در حقیقت وقتی از راه تنفسی وارد جریان خون ما میشن به 2 عضو مهم ما، کلیه و کبدمون، آسیب میزنن. و این 2 عضو که فیلتراسیون بدن به حساب میان، یعنی هر چیزی که وارد بدن ما میشه باید از فیلترهای کبد و کلیه عبور کنه تا وارد جریان خون نشه. در دراز مدت عوارض زیادی رو برای ما به جا میذارن در اثر استفاده از لباسایی که مواد شیمیایی دارن. حالا فرد داره ورزش میکنه که باعث نشاط و سلامتیش بشه، ولی این لباسای ورزشی هم که استفاده میکنه حاوی همین مواد پلیستری و صنعتی هستن، باعث آسیب زدن به ریه‌شون میشه. بعد میگیم چرا این همه بیماری ها زیاده؟ با تغییر همین قسمت ما میتونیم به سلامت جسم و روح خودمون کمک کنیم. با دیده باشین گاهی وقتی که ما لباسمون رو در میاریم یه جرقه ایجاد میشه. این یعنی همین الکتریسیته ساکن تو بدن گیر افتاده و عوارض مخرب خودش هم میذاره. یکی از اون عارضه های مخربش تخریب سیستم عصبی ما هست. بعد اینه که فرد بی جهت عصبیه، حوصله نداره، کلافه است، سردرگمه. این به خاطر که از بدنش دفع نشده، سیستم عصبی آسیب دیده و اون عوارض خودش رو به جا گذاشته. فقط اینجا کافیه که از الیاف طبیعی که در بخش انتهای این ویدیو براتون توضیح میدم ما چیکار کنیم که اینو کلا از بدنمون دفع کنیم. وقتی که ما عرق میکنیم که یک راهکار طبیعی دفع سموم از بدن هست و این لباسایی که با الیاف صنعتی هستن به پوست بدن میچسبه و این سموم دوباره بازجذب میشه، چون هوا رد و بدل نمیشه، دوباره بازجذب میشه و فرد میگه من چرا انقدر بدپوستم؟ چون باعث بدپوستی و عدم نشاط پوستمون میشه. خب اگه ما بخوایم به صورت تیتروار بگیم، بیشترین آسیبا ما از لحاظ پوستی میبینیم. خانم هایی که درگیر عفونت‌های واژن هستن یا اینکه خارش‌های پوستی دارن، خوش پوست نیستن، عفونت‌های ادراری حتی خیلی مبتلا بهش میشن، در اثر استفاده از همین لباس‌زیرایی هست که با الیاف صنعتی هستن. هوا رد و بدل نمیشه، رطوبت میمونه و وقتی هم که پوست رطوبتی هست، یک فضای عالی برای رشد انواع عفونت‌های قارچی هست. خانم‌هایی که خیلی وقتی عفونت‌هاشون مزمن میشه، ما بهشون پیشنهاد میکنیم فقط و فقط از لباس‌زیرهایی که کاملا الیاف طبیعی دارن، مخصوصا این لباس‌زیرشون اگر از جنس پنبه باشه بهترین هست. خیلی وقتا بدون استفاده از هیچ دارویی مشکلشون برطرف میشه. دکتر آنا ماریا در کتاب خودش لباسایی که ما رو میکشن راجع به این قضیه تحقیقات گسترده‌ای انجام داده و تو کتاب خودش نوشته. خانم‌هایی که دچار سرطان سینه بودن اینا رو تحت نظر قرار میده و تحقیقات خیلی ریزی انجام میده. متوجه میشه تمامی این خانم‌ها بیش از 12 ساعت استفاده کردن از لباس‌ها و سوتیان‌هایی که الیاف شیمیایی دارن و خیلی هم سفت هستن. چطور این اتفاق میفته؟ خیلی خیلی ساده است. هم مواد شیمیایی داره و هم اینکه خیلی سفته، مانع خونرسانی میشه و عدم خونرسانی تشکیل کیست، تومور و خیلی از مشکلات جسمی رو برامون به وجود میاره.
پس ما توصیه میکنیم برای کسانی که این مشکلات رو دارن انتخاب اولتون حتما لباس زیرایی باشه که الیاف طبیعی دارن. هوا رو رد و بدل میکنه، خونرسانی قوی میشه و فرد احساس بهتر پیدا میکنه. با دقت کرده باشین وقتی که فرد مهمونی یک مجلسی میرین و مجبور هستین که این لباس های شیک رو استفاده کنین، فکر میکنین فقط در بند هستی. به محض اینکه لباس ها رو در میارین و یک لباس نخی خیلی آزاد تنتون میکنین، خیلی حس بهتری پیدا میکنین، چون این الیاف طبیعی هستن که سازگار با بدن ما هستن، مثل کنف، مثل کتان، پنبه، پشم بهترینشه. ایرانی ها تو فرهنگ خودشون استفاده از پشم خیلی قدمت داره. الان گرچه به دست فراموشی سپرده شده، ما میتونیم از پشم به شکل‌های مختلف استفاده کنیم. اگه ما فرشامون فرشای ماشینی هستن، مبلا همینجور الیاف طبیعی ندارن، ما میتونیم یک زیرانداز پشمی داشته باشیم که هم الکتریسیته ساکن رو از بدن دفع میکنه و هم قضیه باعث میشه که احساس بهتری داشته باشیم، مانع پیدایش زخم میشه. مخصوصا دیابتی ها بهشون توصیه میکنیم زیراندازشون پشم باشه، مانع زخم دیابتی میشه، چون مرتب محیط رو ضد عفونی میکنه. یکی از خواص بی‌نظیر پشم اینه که هوا رو تو خودش نگه میداره و همون قضیه باعث میشه مثل یک عایق عمل کنه، یعنی زمستون احساس بهتری گرما تولید میکنه و مانع عبور سرما میشه و در تابستان هم اتفاقا بدن خنک میکنه. این تجربه رو کسانی که لباسهای پشمی استفاده میکنن دارن. خیلی از جاهایی که آب و هوای به شدت گرمی داره، اینا به صورت سنتی خودشون کلاه پشمی استفاده میکنن. شاید برای ما عجیب باشه بگیم تو این هوای گرم شما دارین کلاه پشمی استفاده میکنین، در حالی که کاملا به نفعشه. دلیلش هم مشخصه، مثل عایق براش عمل میکنه. گاهی وقتا مراجعه کننده هایی داریم که بهمون میگن من خیلی اعصابم خورده، کلافم، سردرگمم. بعد من بهشون میگم شما همون الکتریسیته ساکن تو بدنتون به قول گفتنی گیر افتاده. جورابتو عوض کن، کفشتو عوض کن تا مشکلت حل بشه. متعجب میشن که این چه راهکار درمانیه. این یعنی تغییر در لایف استایل. شما ساعتها پاتون تو جورابه. وقتی داریم یه جورابی رو استفاده میکنیم که الیاف طبیعی نیستش، خب این داره مضرات خودش رو میذاره، مگر نه اینکه قلب پای دوم هست و تمام عصب‌های بدن از اونجا رد شده. پس مهمه چه جورابی داریم میپوشیم، چه کفی رو استفاده میکنیم. فقط برای اینکه در جریان باشین و یه اطلاعات اولیه راجبش داشته باشین، من خودم همیشه و تیممون که با هم داریم کار میکنیم، یعنی مجموعه که با هم هستیم، استفاده میکنیم از کفی هایی که خیلی شیک و مرتب آماده میشه و نمدی هستن، یعنی از پشم درست شدن، خیلی هم سفیده، تمیزه. جالب اینجاست که اصلا کف پا بو نمیگیره، دچار مشکلات قارچی نمیشه و اعصاب فردم راحت تره. دیگه دلیلش رو شما میدونین چرا. یا وقتی که ما استفاده میکنیم از لباسایی که حداقل یه بخش زیادیش از الیاف طبیعی هستن، داریم به سلامت جسم و روح خودمون کمک میکنیم. سیستم عصبیمون تخریب نمیشه، پوستمون داره مرتب سمزدایی میکنه و دچار پیری زودرس نمیشیم. یک کلام، دچار پیری زودرس نمیشیم. میخوایم رفع نگرانی کنیم برای اون دسته از دوستانی که نگران هستن تو اقوامشون سرطان سینه زیاد هست، سرطان پروستات زیاده، چه اقدامات پیشگیرانه‌ای میتونن انجام بدن. دوست من، اگه ما 4 تا بذر داشته باشیم، حالا مثل بذر خیار، بادوم، پسته، فندق، اینو داشته باشیم و همه رو توی یک شرایط آب و هوایی بکاریم، ممکنه فقط 1-2 تا از اینا رشد کنن. یعنی بستگی به این داره که این شرایط خاک و آب و هوا مناسب رشد کدوم یکی از این بذرایی که داریم باشه. ممکنه پسته رشد کنه و بقیه رشد نکنن. چرا بقیه رشد نکردن و این فقط رشد کرد و به تبدیل به درخت داره میشه؟ شرایط براش مساعد بوده. تو بدن ما هم همینطوره. ممکنه ما ژن خیلی چیزا رو داشته باشیم، اما زمانی مبتلا میشیم که شرایط رو براش مهیا کنیم. شرایط هم زمانی مهیا میشه که محیط خون ما اسیدی و سرد باشه. شرایط آماده است. استفاده از لباس‌ها و زیراندازهایی که الیاف شیمیایی دارن شرایط رو یعنی مهیا میکنه، چون بدن رو سرد و اسیدی میکنه. من بهتون به عنوان نکته پایانی توصیه میکنم اگه زیراندازهای پشمی در اختیار ندارین که
خیلی خیلی استفاده از اون عالی هست. در اختیار ندارید میتونید حداقل از ملافه ها و پارچه هایی که نخ پنبه هستن، الیاف طبیعی هستن، به عنوان همرو انداز و زیر انداز استفاده کنید. هیچ وقت به طور مستقیم روی فرشایی که ماشینی هستن دراز نکشین، باعث ضعف عضلات میشه و توده استخوانی رو ضعیفتر میکنه. اینجاست که فرد روز به روز از لحاظ جسمی ضعیف و ضعیفتر میشه. از این کار اجتناب داشته باشین. اگه اطلاعات تکمیل تری تو این مورد میخواین، مقالاتش تو سایت ما موجود هست، سایت خانه احسان، بهش مراجعه کنید. میارزه. اطلاعات خیلی فوق العاده وجود داره که کمک میکنه به لایف استایل درست. کانال ما رو سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو ببینید. ما سبکی بسیار ساده برای درمان بیماری ها داریم با تغییر در لایف استایل. همیشه سالم و سلامت باشید.